همرزمانم انسان بودند و آزاده، مردان و زنانی با غیرت و ساده، در طغیان وطن خود را جلا داده. همرزمانم کفنهاشان پرچم سرنگ ایران، در ذهنشان نه چیزی جز عهد و پیمان، پیمانی که آنها را می برد به میدان. همرزمانم آنها لبریز از عشق وطن بودند، دور از وسوسه های روح و تن بودند، سرسبزی صداقت سخن بودند. همرزمان قهرمانان شرف بودند، تمام عمر دنبال یک هدف بودند، تا درهای آزادگی را گشودند. همرزمانم چون قطرات باران بودند، پاک و صادق و همرزم یاران بودند، شیر و خورشید پرچم ایران بودند. همرزمانم آنها در میدان شهادت غلتیدند، پستی های جهان را در نوردیدند، تا به شرافت انسانی رسیدند. همرزمانم برای ماندن ما رفتند و مردند، میان بازوانمان جان سپردند، تا ذرات وطن را به ما سپردند. همرزمانم کودکانی که فردا دنیا می آیند، داستان همرزمانم را می دانند، روی خورشید نامشان را می خوانند. همرزمانم کجا هستند امروز آن زنان و مردان که هستی ما هست از